از نظر من خدا هستش، چون بارها و بارها شده کم آوردم، از یه جایی پول رسیده. دوست دارم 2 تا بچه داشته باشم، یه دونه پسر یه دونه دختر. از موقعی که من اینجا رو راه انداختم هیچ تعطیلاتی نرفتم. چیه خب بزرگترین آرزوم؟ فکر نکرده بودم بهش. شغلم رو دوست دارم. بهترین روز زندگیم زمانی بود که ازدواج کردم. خیلی فراز و نشیب داره و خیلی سخت زندگیم، ولی خب راضیم و دوست ندارم جای کسی دیگه ای باشم. دوست دارم تا 70 سالگی عمر کنم. اصلا دیگه بقیهش وضعیتی وبال گردن. زندگی ایدئال برای من یه دونه خونه است که داشته باشم، یه دونه ماشین معمولی هم داشته باشم. الان از من مصاحبه میخوای کنی؟ ناراحت میشی؟ بذار یه چیز خوشگل بپوشم. چی بپوشی؟ کاپشن. سلام هم بدم. چجوری شروع کنم؟ سلام، ابوالفضل جلیلی هستم، 25 سالمه، ساکن تهران. دیپلم برق ساختمان دارم. از 20 سالگی شروع به کار کردم. از وقتی که پایان خدمتمو گرفتم شروع به کار کردم. 18 سالگی رفتم خدمت تا 20 سالگی. توی فرودگاه مهرآباد خدمت کردم، توی شرکت یاس ایر. 20 سالگی خدمتم تمام شد، شروع به کار کردم که تا الان 21 ماه خدمت کردم. صبح ساعت 7:30 خوبه؟ هر چند که بیدار میشی. صبح ساعت 7:30 از خواب بیدار میشم. صبحونه میخورم تو خونه، بعد میام سر کار، ناهارمو میارم سر کار. ناهارو میخورم تا ساعت 10 شبم میمونم سر کار میکنم. بعد میرم خونه. چجوری شروع کنم؟ آها. یا بزن خنده بره. ببخشید. الو. سلام داشی. نوکرتم. حالا هر وقت کردی بیا اینجا، ما بریم پیش این پسره صحبت کن خودت. یا شماره‌شو دادم زنگ زدی؟ نه الان اینجا یه فیلم برداریه. امروز من نمیتونم بیام. خودت باش هماهنگ کن. قربون فدات شم. خداحافظ. از وقتی خدمتم تمام شد پیش داداشام شریکی نجاری زدیم، CNC و وکیوم، که اون موقع مسئولیت طراحیش افتاد گردن من. طراحی CNC رفتم کلاساش یاد گرفتم، طرحهای CNC شو من میکشیدم. بعد به دلایلی اون کارگاه جمع شد، من رفتم تو کار کرکر برقی که اونم حالا به دلایلی اون کار جمع کردیم. بعد اومدم تو کار صندلی سازی. پیش یکی از دوستان بودم یاد گرفتم، اومدم واسه خودم یه دونه کارگاه صندلی سازی زدم. فضای کارگاه 35 متره، اجاره ماهیانش هم 2600. تقریبا 3 ماهه که من اینجا رو راه انداختم. از وقتی که این کار رو راه انداختم من ماه اول حساب کتاب کردم 1 میلیون در آوردم. ماه دوم 3 میلیون در آوردم. ماه سوم که یه کارگر گرفتم 1,300,000 در آوردم. 10 تا دونه. میگم 11 تا که طبیعی تر جلوه بده. 10 تا بگم رونده چون میگن خالی بندی. 11 تا دونه قرعه کشی و وام ازدواج و اینا قسط میدم تو 11 جا که حدوداً 9 میلیون تومان، 9,300,000 تومان باید قسط بدم در ماه. حالا از این ور اون ور دارم تزریق میکنم تو کار. حالا ماهی 5 تومن بابام بهم میده. تو این 3 ماه 20 میلیون از بابام گرفتم. دوربینمو فروختم، یه دوربین داشتم اونو فروختم. خانومم کمکم کرده. فعلا دارن کمک میکنن که این کارگاه رو راه بندازم. قیمت تموم شدهش برای ما 328 تومنه. قیمت فروشش هم
380 تومنه. 48,000 50,000 تومن سود میکنیم تو هر کدوم. اینجا تو این کارگاه تنهایی کار میکنم فعلا. تنهایی روزی 8 تا 7 تا دونه صندلی میتونم بزنم و مونتاژ کنم. گوشی زنگ خورد. 100 میلیون سرمایه رو بگم. سرمایه اولیه که گذاشتم من تو این کار حدوداً 100 میلیون تومنه. ولی درآمدم در ماه 1 میلیون تومنه. یعنی 1/7 یک کارگر ساده. یک کارگر ساده الان دستمزدش تقریباً 7 تومنه در ماه که هیچ سرمایه‌ای برای کارش نیاز نداره. اما به این امید این کارگاه رو زدم که بتونم تو آینده مواد اولیه بیشتری بگیرم، کارگاهمو بزرگ کنم و بتونم کارگر بگیرم و به درآمد بیشتری برسم. 2 ساله بگم نام زدم. 2 سال هستش که عقد کردم، نام زدم، نرفتیم ولی سر خونه زندگیمون. منتظرم یه خورده شرایط مالیم خوب بشه که بتونم برم سر خونه زندگی. ما 3 تا برادریم و یه دونه خواهر که همشون ازدواج کردن رفتن. من و پدر و مادرم توی خونه زندگی میکنیم. جمعه ها اکثرا من سر کارم. الان نزدیک 4-5 ماه، نه 4-3 ماه زدم اینجا. از موقعی که من اینجا رو راه انداختم هیچ تعطیلاتی نرفتم. جمعه ها هم حتی اومدم، روز عاشورا و تاسوعا هم اومدم اینجا کار کردم. ولی قبل از این 3 ماه ماشین داشتم. اون موقع جمعه ها، پنجشنبه ها، روزهای تعطیل با خانومم میرفتیم مثلا مسافرت، میرفتیم شمال، میرفتیم یه تفریحی میکردیم. یه روز پنجشنبه جمعه میرفتیم همین بوستانای داخل تهران، یه بالی، یه کتفی، یه جگری، سیخی میزدیم میخوردیم. آخرش بد گفتم، خندیدم. نه عالی شد. موقعیت جغرافیایی فعال کردم. پول اینجا رو که من راه انداختم من خودم پول نداشتم. خانومم وام ازدواجش رو گرفت و داد به من که من این صندلی سازی رو راه بندازم و یه دونه ماشین داشتم پراید، اونو فروختم که خانومم هم وام ازدواجش رو گرفت داد به من که این کارگاه رو راه انداختم. فیگور نشستنم خوبه. یه رفیق داشتم زنش زنگ می‌زد میگفت و هم داشت جانم عشقم. منم خواستم اونو برم نشد. الو سلام. چطوری خوبی؟ سلام تیم نمو. چی دارم کار میکنم. آره. حالا وایس شنبه. من الان پول نیاز دارم، میخوام برم سلفون بخرم. سلفون ندارم. حالا شنبه میرم بهش یه سلفون رو میخرم. اولش که اینجا رو راه انداختم من تاق چرم رو میگرفتم میدادم خیاط، توی 20 روز به من 50 دست کار داد خیاط که خیلی اذیت شدم. به خاطر همین قرض کردم، وام قرعه کشی برداشتم، تونستم یه چرخ خیاطی بگیرم. چرخ خیاطی رو الان دادم به خانومم. خانومم داره کارهای خیاطیشو انجام میده و خیلی سرعت کارمون بالا رفته. الان اگه بخوام من عروسی بگیرم و زندگی مستقلمو شروع کنم یه دونه خونه میخواد رهن کنیم. الان توی منطقه‌های ارزون پول پیش خونه حداقل 100 تا 200 میلیون تومنه. یه دونه عروسی باید بگیریم که هر دختری آرزو داره عروسی بگیره. نمیشه عروسی رو نگرفت. من خودم هم آرزو دارم. حداقل 200 میلیون پول عروسی و تالار و جشن و مهمونا و ایناست. 200 تا مهمون بخوایم دعوت کنیم کم 200 تا، 100 تا ما 100 تا خانم اینا. هزینه سالن، آرایشگاه، لباس عروس، ماشین عروس، اون غذای فیلم بردار و خب بریم. هزینه آره اینو در بیارم. گرمت شو؟ آره. زندگی ایدئال برای من یه دونه خونه است که داشته باشم، بتونم برم توش زندگی کنم.
یه دونه ماشین معمولی هم داشته باشم که برم و بیام. پنجشنبه جمعه هم بتونم با خانمم برم مسافرت، برم یه گردش. یه کارگاه 200 متری هم داشته باشم بتونم چند تا کارگر بگیرم و کار کنیم. باشه، حالا صحبت میکنیم. فدات شم، خداحافظ. چیه؟ خب بزرگترین آرزوم چیه بزرگتر؟ فکر نکرده بودم بهش. یا پرسیدی بگم یه ماشین خارجی داشته باشم. خب ماشین نیست بزرگترین آرزوی من اینه که کنار خانوادم باشم، خوشبخت و خوش و خرم، یه زندگی داشته باشیم که تو رفاه باشیم، که انقدر الکی ندویم، همه چی ثبات داشته باشه، که دغدغه و نگرانی نداشته باشم که یونولیت یهو گرون نشه، آهن گرون نشه. نگران اینم که بتونم جهیزیه‌مو بگیرم. مثلا نگرانی های اینو نداشته باشم که اجاره کارگاه هم دیر نشه، قسطم عقب نیفته. الان دوست داشتم یه دونه ماشین خارجی لامبورگینی مثلا داشته باشم، دست خانوممو بگیرم بریم از جاده چارلوس شما. رویش و تخته واسه ما برش خورده میاد اینجا. ما اینجا با پیسولت چسب 3003 میزنیم برای مخصوص اسفنجه، که این اسفنجا رو میچسبونیم روش، اینا هم آماده میاد برش خورده برای ما. چرمش هم طاقه‌ای میگیریم که من الان طاقه چرم خریدم، میدم خانومم کارهای خیاطیشو انجام میده. چرمم آماده میاد اینجا، ما فقط منگنه میکنیم و مونتاژ میکنیم. یکی از مشکلات مهم این کار اینه که مواد اولیه ثبات قیمت نداره و ما خیلی اینجا اذیت میشیم، چون الان یونولیت رو میخوایم بخریم 1,000,000 تومان. مشکلی که تازگی ها به وجود اومده، یونولیت رو میخریدیم 1,000,000 تومان، الان شده 5,000,000 تومان، 5 برابر. الان یونولیت فروش هم یونولیت به ما نمیده که ما بخوایم صندلی تولید کنیم بفروشیم، فروش رو بستن. ما هم الان مجبور شدیم تولید کنیم و انبار کنیم که قیمت ها ثبات پیدا کنن و که از این ور ارزون ندیم، از اون ور بریم یونولیت رو گرون بخریم. چیزی که بیشتر از هر چیزی منو میترسونه بدهی داشته باشم، قسطم عقب بیفته و پول نداشته باشم این قسطا رو بدم. چیزی که بیشتر از هر چیزی خوشحال میکنه منو اینه که درآمدم چند برابر هزینه هام باشه، پس انداز کنم و یه زندگی راحتی داشته باشم. غالبا خواب نمیبینم. بهترین روز زندگیم زمانی بود که ازدواج کردم. آره، روز عقدم بود. من اگه به لحاظ مالی تأمین باشم و نیاز نباشه کار کنم، سعی میکنم که این روزایی رو که خانومم پا به پام اینجا کار کرده و کمک کرده و الان مثلا ما 3 ماه بیرون نرفتیم، این خلأها رو جبران میخوام بکنم که خانوممو ببرم بچرخونم، بریم مسافرت، یه سفر بریم با هم دیگه. سخت‌ترین روزهای زندگیم هم که اینه که هوا سرده، بعد با موتور بخوای بیای سر کار برگردی، زانوهای آدم یخ میزنه. اینه که آدم فکر میکنه به این زندگی که میبینه هرچی میدوه به هیچ جایی نمیرسه، مجبوری کار کنی، فقط دیگه آینده رو نبینی، جلوتو نبینی، فقط کار کنی که ببینی چی میشه فردات. کلاف صندلی ها رنگ شده آماده میاد اینجا که ما ته‌پایه‌شو میزنیم،
و لکه گیری حالا داشته باشه، رنگ پریدگی داشته باشه، لکه گیریاشو انجام میدیم. از نظر من خدا هستش، چون بارها و بارها شده کم آوردم از یه جایی پول رسیده. از نظر من از این ستون به اون ستون فرجه خیلی جمله قشنگی و بعد با آب طلا نوشت. بیشتر از همه خانوممو دوست دارم. خودم بعد از اون خانوادم. اگه بخوام یکی رو نصیحت کنم که سنش از من کمتر باشه، اینه که میگم دنبال کار بیهوده نره، وقتشو الکی تلف نکنه، پشت کار داشته باشه. ثروتمندترین کشور تو دنیا اگر پشت کار نداشته باشه میشه عقب مونده ترین کشور. آی دیوونه دلی نازش میگیری. ولی کشوری که مثل چین هست، تمام ملتش پشت کار دارن، پشت همن، به یه جای خوبی میرسن. من از زندگیم راضیم، با اینکه خیلی فراز و نشیب داره و خیلی سخت زندگیم، ولی خب راضیم و دوست ندارم جای کسی دیگه ای باشم. از نظر من خوشبختی یعنی دوست داشتن داشته ها، نداشتن دوست داشتنی ها. دوست دارم تا 70 سالگی عمر کنم. بسته دیگه، بقیهش اذیتی، وبال گردنی. بزرگترین سرمایه‌ای که یه آدم میتونه داشته باشه از نظر من انسانیته، اعتباره. شغلمو دوست دارم. اگه مثلا سود این شغل بیشتر بود خوب. مثلا الان همین اسپری دلالیه دیگه، 20 تومن یارو میخره، 42 تومن میفروشه. من الان صندلی میسازم، کلا 10% سوده، ولی اون 50% سوده. این هم اگه 50% سود بود اون زحمتی نداره. اون مثلا 20,000 تومن میده، اسپری رو میخره میذاره مغازه میفروشه 40 تومن به بی زحمت. من میرم یونولیت میخرم، فوم میخرم، پایه میخرم، اسفنج میخرم، چه بدونم همه تخته کف پشت میخرم، همه اینا رو میارم جمع میکنم، سوار میکنم، زحمت میکشم، چسب میزنم، میفروشم مثلا با 10% سود. ولی اون دلالی که مثلا میره اسپری رو میخره 20,000 تومن میاره میفروشه 42 تومن، 50 خورده درصد سودشه. دوست ندارم دلالی کنم، حتی اگه سودش بیشتر از کار خودم باشه. دوست دارم 2 تا بچه داشته باشم، یه دونه پسر یه دونه دختر. زندگی با 4 تا برادر خواهر لذت بخش‌تره، حوصله‌ات سر نمیره. با خانومم توی این کار کرکره که رفته بودم آشنا شدم. خانومم هم توی فروش کرکره بود، کارمند بود، منم که اونجا کارمند بودم. دیدمش و خوشم اومد و اومدم صحبت کردم با خانوادم، رفتیم خواستگاریش. یه مدت هم با خانومم یه کاری رو شروع کردیم، همون کرکره فروشی، ولی کار برای خودمون بود. خانومم میفروخت کرکره، منم میرفتم جمع میکردم و میبردم باربری، میفرستادیم میرفته شهرستان. من اینجا تقریبا 20 مدل مواد اولیه دارم که هر کدومو از یه شخصی از یه جایی از تهران تهیه میکنم، میارم اینجا مونتاژ میکنم، سوار هم میکنم، رو هم دیگه میبندم که یه صندلی بشه. بعد اینو میفروشم به یه شخصی داخل تهران. اضافه پلیس میشن. جنس سالن جنس همون دکانه. سلفون الان سلفونم دکانه. ای vardı, ay yoktu ki hiç. Kartı hesap edin. 5 milyon saat, 5 milyon. 2 milyon borcun olacak, 5 milyon borcun. Pulda da kalıp yanında. احتیاطون olmaz kalır kartında. یه فروشگاهیه که داخل تهران، من به اون شخص میفروشم صندلی‌ها رو و این فروشگاه
میفروشه، پخش میکنه به فروشگاه هایی که داخل شهرستان ها اطراف تهران هستن و اون فروشگاه ها هم که میدن به مصرف کننده ادارجات، مثلا املاک، آموزش پرورش، کسایی که توی دفتر کارشون نیاز به این صندلی دارن، میفروشه به مصرف کننده ها که اونا ازش استفاده میکنن.